محمد علی حق نداشته ملک من رو اینقدر زیر قیمت بفروشه؟ سمیه یک جراح دندان پزشکه. چند سال پیش یک آپارتمان برای خودش میخره و سندش هم بگامش میشه. برای کارهای اداری این آپارتمان یک وکالت تام الاختیار به همسرش محمد علی میده. بعد از یک مدتی یک سری اختلافات زناشویی بینشون به وجود میاد و بالاخره هم از هم جدا میشن. سمیه یه مدت بعد از طلاق تصمیم میگیره آپارتمانش رو بفروشه و یک خونه دیگه به جاش بخره. اما متوجه میشه همسرش محمد علی خونه‌اش رو بدون اطلاع اون به دوستش فروخته. 50 میلیون تومان. قیمت واقعیش اون موقع چقدر بوده؟ 500 میلیون تومان. یعنی 1/10 قیمت واقعی ملک. سمیه خیلی عصبانی میشه و به همسرش محمد علی میگه این چه معامله کردی؟ من این معامله رو قبول ندارم. مگه من پولم رو از سر راه برده بودم که اینطوری حیف و میل کردی؟ یا خونه رو پس میگیری و یا قیمت روز خونه رو به من میدی. محمد علی هیچ کدومو قبول نمیکنه. میگه من فقط همون 50 میلیون تومان رو که تو موبایل نامه نوشتیم بهت میدم، نه بیشتر. سمیه مجبور میشه علیه محمد علی دادخواست ابطال سند به دادگاه تقدیم کنه. قاضی تو جلسه رسیدگی وکالتنامه رو بررسی میکنه و بهش میگه شما یک وکالت تام الاختیار به همسر محمد علی دادی و بهش گفتید به هر قیمت و به هر مبلغ که بخواد میتونه بفروشه، درسته؟ سمیه میگه بله، همچین وکالتی دادم. میگه خب دیگه پس چرا باید معامله باطل باشه؟ خودت بهش اختیار دادی که به هر قیمتی میتونه خونه رو بفروشه. خب اونم به 50 میلیون تومان فروخته. سمیه میگه آقای قاضی درسته توی وکالتنامه نوشته به هر قیمت به هر مبلغ، اما منظورم این بوده که یه مقدار کمتر و پایینتر از قیمت واقعی، نه 1/10. مگه وکیل امین موکل نیست آقای قاضی؟ مگه نباید مصلحت فقهی موکل رو رعایت بکنه؟ محمد علی حق نداشته ملک من رو اینقدر زیر قیمت بفروشه. چون خارج از حدود اختیاراتش عمل کرده بنابراین معامله غیر نافذه و منم تنفیذ نمی کنم، پس معامله باطله. قاضی میگه خب شما باید بتونی ثابت بکنی که منظورت این بوده که باید قیمت عرف رو در نظر بگیره و مصلحت شما رو رعایت بکنه و به هر قیمتی که دلش خواست نمیتونه بفروشه. میتونی ثابت بکنی؟ محمد علی میگه آقای قاضی این حرفا مال وقتی که دو تا غریبه به هم دیگه وکالت میدن، نه زن و شوهر. ما زن و شوهر بودیم، ایشون به من اختیار داد من به هر قیمتی خواستم بفروشم. خب منم به هر قیمتی که دلم خواست فروختم به 50 میلیون تومان. چون ما با هم اختلاف پیدا کردیم داره این حرفا رو میزنه. من فقط همون 50 میلیون تومان رو که تو موبایل نامه نوشتیم حاضرم بهش بدم. خلاصه سمیه نمیتونه ثابت بکنه که برخلاف متن وکالتنامه منظورش این بوده که محمد علی باید مصلحتش رو در نظر بگیره و قیمت عرف ملک رو رعایت بکنه. در نتیجه دادگاه هم حکم رد به دعواش صادر میکنه. البته در این مورد یک اختلاف نظرهایی بین قضات وجود داره. بعضیا میگن معامله درسته و امثال سمیه فقط میتونن مبلغی رو که در موبایل نامه نوشته شده مطالبه کنن. بعضی ها میگن امثال سمیه میتونن تفاوت قیمت رو مطالبه کنن، یعنی تفاوت قیمت فروش خونه با قیمت واقعی خونه در همون زمان، نه قیمت روز ملک. بعضی ها هم معتقدن چون مصلحت رعایت نشده معامله غیر نافذه و امثال سمیه میتونن ابطال سند رو بخوان. ولی خب اکثرا در اینجور مواقع به ابطال سند رأی داده نمیشه و امثال سمیه به شدت متضرر میشه. یادتون باشه دفترخونه ها یک فرم هایی دارن آماده است و خیلی از اصطلاحات حقوقی توش آورده شده و خیلی کلیه. ممکنه خیلی شما از اونها سر در نیارین، مثل همین به هر قیمت و به هر مبلغ که ممکنه شما از پیامدهای حقوقی اون هیچگونه اطلاعی نداشته باشید. پس موقع تنظیم وکالتنامه به تمام جزئیات دقت